بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله. خدایا ما همین جوری داریم چشم میگردونیم و چشم میچرخونیم تا برسیم به اون دولت کریمه‌ای که وعدش رو به همه امم دادی. حسرت کشیده اومدن امام عادلیم که به واسطه او اسلام و اهلش عزت حقیقی رو پیدا می کنند و کفر و اهلش ذلت حقیقی رو. میان آسمان در جان و در دل به دنبال توی می ماه محفل. سلام علیکم، حال شما چطوره؟ قبول باشه، قبول باشه، واقعا قبول باشه، نماز و روزه و اطاعت و عرض ادب و هرچی. خدا ایشالله که بهتون سلامتی بده. یه چیزی بگم، حتی اونایی که اهل روزم نیستند این حال دم افطاریه رو دوست دارن. نمیدونم چه سریه دم غروب و پهن کردن سفره افطار و حتی اونایی هم که اهل روزه نیستن یا احیانا به هر دلیلی نمیتونن روزه بگیرن که اصلا به من مربوط نمیشه، ولی این دم غروب و سفره افطار رو میپسندن. به اونام میگم سلام، به اونام میگم خیلی مخلصیم، خوش اومدین. شما هم بفرمایین، محفل مال شما هم هست. ارادت. آقایان و حضرترم و شما مردم عزیز و شریف و نجیب و محفلیا، یه مهمون خاص دارم، شاید هم انتظارش رو شما نداشته باشین. بذارین دعوتش بکنم بعد ببینیم که چه اتفاق میفته. آقای جی هان کیم از کره. آقای جیهان کیم بعد از اینکه مسلمون شدن اسم داوود رو برای خودشون انتخاب کردن. پس از این بعد تو گفتگو من ایشون رو با نام داوود خطاب میکنم و حالا بذارید بگم که مهمان ما آقای داوود کیم از کشور کره. بسم الله. داستان مسلمون شدنشون رو برای ما بگن، به نظرم خیلی صریح و ساده و راحت. السلام علیکم. و علیکم السلام. السلام. السلام ورحمت الله. My name is Daud Kim. I'm Korean and I come from Korea, South Korea. من اهل کره ام و از کره جنوبی میام. In Korea, Islam is not majority religion. در کره اسلام دین اکثریت نیست. So when I was young, وقتی من جوان بودم و سنم پایین بود، the news only talk about Islam. مدیا و رسانه بیشتر تو جنبه بد اسلام صحبت می‌کردن و منعکس می‌کردن. When I was young, I also thought Islam is kind of dangerous thing. و وقتی سنم پایین بود حس می‌کردم اسلام دین خطرناکیه یا چیز خطرناکی هستش. I studied music and ولی من در حوزه موسیقی کار کردم و در کره یک موسیقیدان بودم. And there was a chance to perform in other country because K-pop was kind of popular. و این برای من فرصت این رو به وجود آورد که تو کشورهای مختلف اجرا داشته باشم و K-pop رو بتونم اجرا بکنم. So, I was really curious. من خیلی کنجکاو بودم و می‌خواستم بیشتر از اسلام بدونم. Muslim girl in there went Indonesia. من فرصت اینو پیدا کردم که به کشور اندونزی برم و اسلام واقعی رو اونجا ببینم، نه اون اسلامی که در رسانه و مدیا گفته میشه. After that I become Korea. I start Islam because I was really interested in this. وقتی از اندونزی برگشتم به کره شروع کردم به مطالعه درباره اسلام. So I read Quran.
پس من قرآن رو خوندم. And I tried to pray and tried to fast. من تلاش کردم که نماز بخونم و روزه بگیرم. When I read Quran, وقتی قرآن رو میخوندم, I found something that I really impressed. چیزی رو پیدا کردم که منو به شدت تحت تأثیر قرار میداد. And Quran said, there is one God and one greatest. و قرآن میگه که فقط یک خدا در این کهکشان و خلقت هست. And the thing that make me so impressed, there's a thing that makes us happy and makes us peaceful. و چیزی که در اسلام منو تحت تاثیر قرار داد این بود که اسلام چیزی داره که ما رو شاد و راضی نگه می‌داره و نه افسرده. And the thing, the purpose of your life is obeying Allah. و در اسلام هدف شما از زندگی اطاعت و بندگی از خدای متعال هست. And obeying Allah, through obeying Allah, it gives you the true happiness and the true peace in your mind. و عبادت خدای متعال به شما رضایت و خوشبختی واقعی و آرامش واقعی رو میده. And after that, oh, this is the thing that I really needed. The thing that makes me happy and makes me peaceful. و بعد متوجه شدم که این همون چیزی هستش که من رو خوشحال، سعادتمند و با آرامش میکنه. After that I realized that I go to mosque and I do shahada and become Muslim. بعد از این موضوع مسلمان شدم، شهادتین گفتم و روزه گرفتم و به مسجد رفتم. الحمدلله الذی هدانا. الحمد لله وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. هنوز به نظرشون کار موسیقی باید ادامه بدن؟ کار موسیقی میکنن هنوز؟ بعضی وقتا بله بهش فکر میکنم، اما میخوام موسیقی اسلامی رو ادامه بدم و نه اون حالتی که قبلا داشتم رو، و میخوام موسیقیم رو برای خدا و پیامبرمون انجام بدم. ان الدین عند الله الاسلام. الله احسن، چقدر به جا. یه سفر مشهد همینجا دست به نقد از طرف برنامه محفل تقدیم می‌کنیم به آقای کیم. ماشاءالله. We will take you to Mashhad. We will host you in Mashhad. Oh, Mashhad. Yes, I really want to go. Thank you. Inshallah. You like this? چقدر از قرآن و حفظن؟ Just few short little, yes. چند آیه کوتاه. خب میتونن برامون بخونن همون چند آیه رو؟ سختشون نیست، اذیت نکنیمشون، ولی اگه سختشون نیست بخونن. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد. الله الصمد. لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. الله الله الله، احسنت الاختيار، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر او انثى
آقای کیم میدونن که تو ایران چی به نظرش جذابه که سوغاتی ببره به کشورش؟ I want Iranian tasbih. خادم عتبه عباسیه استاد سید حسنین الحلو. سید حسنین will give you a wonderful tasbih. ماشاءالله ماشاءالله I really didn't expect. انتظارشو نداشتم. قربت امام سوم ما شیعیانه و ما معتقدیم که امام حسین اون امام معصوم با این خاک آغشته شده و حالا تربتش رو به تبرک برمی‌داریم. Mr. Dawood, the soil is combined with Imam Hussein's blood, so it is sacred and holy for us. I'm so honored. خیلی مفتخرم خیلی مفتخرم ان شاء الله که در 40 ببینیم ما شاء الله ما شاء الله خیلی سماش اصلا داوود امام حسین رو میشناسه yes of course I know about history and how much he sacrificed من ماجرای کربلا و اینکه چقدر فداکار بودن و چقدر متواضع بودن رو میدونم حتما کربلا هم دوست داره بره دیگه. Of course, I really want to go. بله حتما میخوام برم. حسنین ما در خدمتیم. ولی به یه شرط. چه شرط؟ به یه شرط بشین. I have one condition, داوود. که از نجف تا کربلا پیاده باید بره. That we will walk from Najaf to Karbala together. ایام 40 یعنی ایام okay. Okay. In 40 time. حسنی الان یه کاری داریم میکنیم پشیمون بشه بنده خدا. ولی چرا من از نجف تا کربلا توضیح بدید که چرا اینو دارید چرا چون که ما در کربلا خدمت میکنیم اونایی که زود میان شما که نه دوستان شما بله چی میگفتن لباسش که روش نوشته سیو غزه رو چه This is the shirt. این پیراهن روش نوشته شده که فلسطین رو نجات بدید، غزه رو نجات بدید. ما در کره اعتراضات زیادی داریم در دفاع از حقوق غزه. و من ملحق شدم به این اعتراضات چون که ما یک امت هستیم و در مفهوم امت اگر یک مسلمانی در اون ور دنیا از ما کمک بخواد این وظیفه ماست که بریم و به کمکمون بشتابیم. Help me, then there's a duty. We have to go there and help them. مرحبا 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 سوال حاج احمد و من میخواستم واقعا بکنم که این سیف غزه ولی حالا که فهمیدیم این مشت گره کرده ای که بالا اومده من یاد این آیه میندازه که قل انما اعظكم بواحده ان تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا اگه من خدا یه موعظه بخوام بکنم موعظم این است که انتقومو لله بلند شید برای خدا نشسته کاری از پیش انسان نمیبره باید وایسه ببینه ظلم ها چیه کی داره به کی ظلم میکنه دارن به ما ظلم میکنن بعد یه دست دعایی بالا ببریم بگیم که خدا به ما ظلم نشود نخیر اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وقتی که ملت مظلومی مثل غزه زیر چکمه های این صهیونیست های بیشرف دارن له میشن اینجا همون جاییست که اذن للذین یقاتلون بانهم ظلمون ما اینجا و در هر جای دیگه با همین مشت گره کرده خیلی جاها رو آزاد کنیم مشتا گره کرده لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقیم كانوا من آیاتنا وجبا الله
المطمئنة ترجعي إلى ربك راضية مرضية. الله فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله قل إنما حاج احمد میخوام این آیه و من اراد الاخره و سعى لها سعيها وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا. ومن اراد الاخره و سعى حزان الحائرين واهتداء وسرور يا أخي للضائعين يا صديقي أين تمضي في الدروب المظلمات إن للعمر نفادا فمتى تصحو أخي فمتى تصحو أخي إن أتى الحشر وأنت ظالم النفس مهان لا تقل ويلي وليت فلقد فات الأوان شعلة الإسلام نور يا داود للضائعين واهتداء وسرور يا أخي للحائرين يا أخي للحائرين. I see you after my song. بعد از من بعد از اینکه شما دیدم قطعه من رو گوش دادید گریه کردید. دلیلش چی بوده؟ When I listen I feel so touched. It touched my heart. وقتی گوش دادم قلب من رو تحت تاثیر قرار داد و منقلب کرد. ایشون خواننده بودن، بالاخره هر خواننده یه بخشی طرفدار و به قول فرنگی ها فن و اینا داره. نگرانی از بابت از دست دادن طرفداراشون به خاطر مسلمون شدنشون نداشتن؟ Yes, of course. I worried at first. بله من ابتدا نگران بودم اما وقتی متوجه شدم که شما وقتی برای خدا چیزی رو میدید قطعا خدا هم چیزی به شما میده نگرانی کمتر شد. No worries. از ما بهتر بلده. یه سوال. یه سوال.
خانوادهشون چجوری باهاشون برخورد کردن؟ My family is a Christian family, so پدر و مادر من مسیحی هستن و وقتی متوجه شدن که من مسلمان شدم حتی پدرم یه با من صحبت نکرد. اونا هنوزم نگران من هستن، اما من امیدوارم که خدای متعال پدر و مادرم و دوستان من رو راهنمایی بکنه و از این حالت درویم. حياتي في كفك وعيني في عينيك بعباس لبيك وبراغب وبحج قاسم لبيك بعماد لبيك سيدي يا مهدي لبيك. سلام يا مهدي يا وعدنا الصادق يا صادق الوعد. سلام يا مهدي في خط روحي والله إن على العهد. سلام يا مهدي. خب معانيش رو که حتما به طور کامل متوجه نشدن، اما یه جایی من خودم دیدم که دست گذاشتن رو سینه‌شون، اصلا متوجه شدن که چی داره میگه این کلام. I don't know like the exact saying but I felt something. من معنی دقیق رو متوجه نشدم، اما یک حسی به من منتقل شد و فهمیدم که یک معنایی داره. کاری که شنید وصف پدرمونه امام زمان. This song that you heard, it was describing our father Imam Zaman. Oh. So that's why I could feel the feelings that like I'm be protected. پس الان میفهمم چرا من یک حس عمیقی احساس کردم، احساس امنیتی که به من داده شد، احساس گرمی و دلگرمی که در من به وجود اومد.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة We will hear the song from you, Mr. Kim. I can see you, where are you? I can see you, where are you? I feel like I'm in the ocean, without any destination. به نظرم یه جمله پایانی این باشه که ببینیم آقای داوود میتونه یه تبریک فارسی به ما بگه. حامد بلدی شما یاد بدی به من؟ به قدر نوروز مبارک و اینا. اول خودش یاد بگیرشم بلد نیم. خودشم بلد نیم. عیدتون؟ عیدتون؟ مبارک. مبارک. جمله آخر بگه حسنین. شما هم بلند شو ببینم شما چی یاد میدید. حسنین بلند شو. حسنین. حسنین. دوست دارم. دوست دارم. عافیت.
نوروز مبارک مبارک. حالا برعکس کنیم کارو، ببینم که آقای کیم یه جمله کوتاه، البته نه بلند، کوتاه کره‌ای، اگه بخواد به داورای ما یاد بده، به میزبانای ما یاد بده، چی یاد میده؟ تبیروکو تایروشن حنانیم ایرمرو یا ابل فضل استلام یا ابل فضل. پاشو حالا که بلند شد. نه وان بای وان وان بای دست نداره. اوکی آی ویل دیس سنتنس مینز بس قرار نفهمم پاشو دیس مین از بسم الله الرحمن الرحیم این کوریان. خام بسم الله کره‌ای بود. تبیروکو چی تبیروکو؟ آه سرگرد. تبیروکو تبیروکو خوب. مبدا خوب. خوب لا خوب لا. Very good. چای روشن. روشن. Yes. 하나님의 하나님의 이름으로. ایرمرو ماشاءالله. آه ماشاءالله. آقا یه بار دیگه تکرار. الله اکبر. یه بار دیگه تکرار جدتم. یه بار دیگه تکرار. آقا اینو واسه حالا باشه بعد صحبت می‌کنیم با هم. آقا اینو واسه حسن این همینو بگو تو. طبیب خبیر کباب. طبیب اسمش اوکی بگم. تبیروکو تبیروکو اوه یس. تبیروکو اوکی. یس یس. چای چای روشن روشن. 하나님의 하나님의 이름으로 이름으로 마샬라 마샬라 알라후 아크발. 키 اول شد الان آقا نشد ولی کی یه بار کامل جمله رو بگین. ایشون میگه حامد که کامل نگفت. نه شما هر دو کامل بگین. حامد کامل بگو. آقا مترجم یه بار دیگه بگین جمله رو پشت سر هم بگن، یعنی کلماتو پشت سر هم بگن، بشه یه جمله بسم الله الرحمن الرحیم. آقا چیز بدی در میاد. اما گفتم من نگه خط قرمز رد شدی. اینی که این گفت خیلی حرفای چیزی توش بود. تبیروکو تایروشن حنانیمه ایرمورو. شبیروکو جپاد شده. تشویق بکنید آقای کیم رو. ماشاءالله. آقای سالت. جام. این موسیقی که خوندن شبیه به موسیقی ما هست. عمر سن ما کجاش به این شبیه بود؟ خدا وکیلی موسیقی عربی کاملا چه شباهت دستگاه ایرانیه. رسالت کجاش غربیه؟ من تو 12 روز من یه نبود. ما 12 روز چی بودیم؟ راست میگم به افتخار آقای قاسمیان. از خود ایشون بپرسید اینی که من دارم میخونم مقامش شبیه به میخوام توصیه بکنم که موسیقی ایرانی رو هم اگر کار بکنن میتونن موسیقی کره رو شاید غنا ببخشن، کما اینکه الان یه سری از موسیقی دانهای ما موسیقی غربی رو کار میکنن یه مقداری غنای موسیقی رو بیشتر میکنن. اینی که خوندن شبیه از خوازی در نه بیا حالا نظر تو چی هستن بیاد حوزه عالیه. آقای کیمو تشویق کنید تا برنگشته از اسلام. آقا بخونین لذت ببره. با من سنما دل یک دل کن دل یک دل کن گر سر من نه سر نه آن یه لکن آن یه لکن. از خودشون بپرسید اینی که من خوندم شبیه به لحاظ چیز با این چیزی که خودشون خوندن نه. اوه اوه کریزی نه ترین شرا نه تستحیل شرا با همه ماجورت. It sounds like Korean throat. شبیه نوع خاصی از موسیقی کره‌ایه. داوود کیم از یه راه طی شده با ما حرف زد، حتی توی کشوری که واقعا شاید مثالای داوود انقدر کم باشه که نتونه بره سراغشون و بگه که حالا که اعتقاد و باورت رو عوض کردی من باید چی کار کنم، منم مثل تو هم. واقعا کره جنوبی یه همچین شرایطی شاید داشته باشه به اندازه تعداد مسلمانایی که ما ازش میشناسیم، اما داوود وایساده رو اعتقادش و
براش آرزوی موفقیت میکنم و از خدا میطلبم هدایت حقیقی رو براش و انشالله که عاقبت به خیر باشه. انشالله. باستان. Thank you so much. Oh, thank you. اینم بغل ایرانی. آه ایران. خب. آه ماشاءالله. یه جوری تشویقش کنین تا داوود داره از جمع ما خارج میشه که واقعا از بودن بین شما لذت برده بشه. Thank you so much. حالا دعوت میکنم از کسی که شاید بشه گفت یکی از پر اثرترین قاریان قرآن در روزگار ما باشه و او که شاگردان فراوانی رو پرورده و اتفاقا خود من هم افتخار دارم که در دوره شاگرد ایشون بودم، استاد سبزعلی رو تشویق بکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن عرض سلام و ادب و احترام و تبریک ماه مبارک رمضان، واقعا حاج آقا من لذت بردم از یه برنامه‌ای که قرآن یه مقدار غریب و محجور بود. مردم میگفتن که ما قرآن نداریم، چون خیلی ها نمیدونن که فقط شبکه قرآنه. خوشبختانه این شبکه توش که حالا ورزشکارا هستن، جوانان هستن، چه میدونم خواننده ها الا ماشاءالله بودن، حالا الحمدلله قرآن جای خودش رو باز کرد و این رو به فال نیک بگیریم. دهنها رو خوشبو کنید به ذکر محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. استاد سبزعلی عزیز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله العظيم يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله. الله. خلق الإنسان من علق. الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله. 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 الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله. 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 يا سلام. علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. کلمه استاد برازنده استاد سبزعلی هم ما افتخار شاگردی ایشونو داریم. گفتم که شأن استاد سبزعلی واقعا معلمی و استادیه. الان دو تا حافظ میخوایم دعوت کنیم از شاگردان استاد سبزعلی، آلا خانوم باقری و زینب خانوم مهرانی رو تشویق بکنیم.
بچه ها همسنای شما نا تشویقشون کنیم. و زینب خانوم، زینب خانوم مهربانی مدهمتن بی ای الا ربکما تکلمن. مدهمتانی که گفت، مدهمتان یعنی دو برگ سبز. اینجا در کنار این درخت پیر دو تا برگ سبز هم در کنار. پیر نیست آقا، ما 66 که خیلی خوبه. شما 100 سالت زاره. 66 جفت. خب بچه‌ها بگن کلاس چندومن؟ آلا جان شما کلاس چندومی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. آلا باقری هستم، حافظ کل قرآن، 11 ساله از تهران. من کلاس پنجم هستم. ماشاءالله. زینب خانوم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، من زینب بوجمهرانی هستم، 10 ساله از استان تهران، شهر تهران. کلاس سوم. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. خب استاد شما سوال حفظ میپرسین ازشون؟ آیه ای رو من میخونم، هر کی زودتر هر کدوم از اینا تونستن اینجور زودتر میزنن. بچه ها پس دستا رو زنگ دیگه، آماده باشه. بله دستا رو زنگ باشه. بله بله آماده هستین؟ شما آماده هستین؟ لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم. خب ایشون زودتر زنگ زدن. این در کدوم سوره است این آیه که خوندم؟ سوره مرکه بقره. بله درسته. آیه را بر ما به طریق عربی ساده بخونید. اعوذ بالله من الشیطان. اینجور اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. بارک الله. خب اما سوال بعد، شما آماده ای؟ احسن بر شما. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر و تؤمنون بالله. تو کدوم سوره است؟ بله شما ببین حالا ایشون درست میگه. کدوم سوره است؟ سوره مرکه آل عمران. آل عمران. حالا شما کنتم خیر امت رو بخون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن لك ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم فاسقون. بارك الله فيك. أحسن ما شاء الله. أحسن. يا سلام. سلم. عرضم محضرتون سؤال دیگری هم باز بپرسیم. بس بچه ها باید دستاشون رو زنگ آماده باشه. بله باید دستا رو زنگ باشه. جایزم دارن آقای بوزری دیگه. شما هم بزنی بعد جایزم دارن بچه ها هرکی برن. بله بشه. شما جایزه میدین استاد؟ من جایزه میدم. آره. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم صاد. کتاب انزلنا انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه لتنذر به و ذکر للمؤمنین. کدوم سوره است؟ سوره ملک اعراف. بله خیلی مسلطه. حالا این جو و جمعیت و اولین بارش اعراف، همین آیه را هم با عربی ساده برام بخون. کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه لتنذر به و ذکر للمؤمنین. بارک الله. آیه بعدش چیه شما؟ اتبعوا ما انزل. درسته خوند الان که شما من اهلکین کم من قریه. دیدی حالا شما فرانا قصنا عليهم بعيد نادي فما كان فما كان دعواهم اذا دعواهم میشه و مواظب باش. بعد از فما كان دعواهم شما فلا نسالنا بعدش فرانا قصنا عليهم. استاد سبزلی جانا، این که شما بالاخره استادش کل قرآن و مخاطب ما میخوایم حسنین بپرسه. اینا مسلطن. ما میخوایم حسنین بپرسه. اشکال نداره استاد سید حسنین الحلو بپرسه. اساتید نه بفهمید
بفرمایید استاد حسنین. استاد بالقاسم بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. و یعبدون من دون الله ما لا یملک لهم رزقا من السماوات والارض شیئا ولا یستطيعون. شما سوره مبارکه سوره مبارکه نحل جزء 14 جزء رابعش نحل 14 درسته؟ بله درسته. خب بله سوره مبارکه نحل. استاد ابوالقاسمی یه دونه از اون جاهای غیر سختم ازشون لطف کنید بپرسید، ایشون جو گرفتتش. باش. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. بابا اینو منم بلدم. کدوم سوره است؟ مبارکه انعام. آفرین. باریک الله انعام. چرا میترسی؟ مطمئن بگو زینب مطمئن. بله باریک الله. سوره مبارکه انعام واقعا مسلطه ها. سوال حفظ بپرسم از این دخترم میپرسم. آلا اسمش آلاست. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. بله کدوم سوره است؟ سوره مبارکه تحریم جزء 28. درست آج آقا. بله بله بله. یه توضیح مختصری من این سوال رو بدم. بله بفرمایید. این قرائت عزیزمون رو یه توضیح یکی دو دقیقه‌ای بدم. بله ببینید ما در همه چیز ایثار داریم جز در مقوله هدایت. در هدایت انسان اول خودش مقدم. اینو عزیزانی که دارن تلویزیون نگاه میکنن پدر مادرها بدونن دارد که یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم اول خودت بعدن دیگران. کسی که اول خودش هدایت نمیتونه بشه نمیتونه کمک بکنه به دیگران. کسایی که هواپیما سوار شدن دیدن میگه تو کابین خلبان اگر مشکلی اختلالی پیش اومد ماسک در اختیارتون قرار میگیره، اول بزن به خودت بعدن بزن به بقیه. چرا؟ چون که اگه خودت نمیتونی ماسکو بزنی و خودت خطر تو رو تهدید میکنه دیگه دیگران رو نمیتونی کمک بکنی. در این آیه که از حامد یا حسنین عزیز میخوام این آیه رو تلاوت بکنن دارد که والبلد الطیب یخرج نباته به اذن ربه والذی خبث لا یخرج الا نکدا. اون زمین پاک، اون زمینه پاک رستنی ها و رویدنی هاشو به خوبی میده، والذی خبث اون زمین خبیث و ناپاک لا یخرج الا نکدا، فقط بی ارزش بیرون میده. بسم الله الرحمن الرحیم. الله الله. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربك. الله ما شاء الله. والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. الله كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. الله. اللهم لك الشكر. أنا أريد أن أسأل أسئلة يعني من برنامج محفل القديم. أعيد السؤال، من هو كان في المحفل الماضي الشخص الأجمل في لجنة التحكيم؟ أول حسنين. لا أغا حسنين بود. أنا الأجمل طبعا. أنت تجيب نفسك؟ طبعا. طيب انظر من أجمل؟ أليس أنا؟ طيب السؤال الثاني الذي كان أولا، من هو الأكبر سنا؟ حامد. حامد جد ما حضرت أبو القاسم. خودش هم یستش میشه. طيب السؤال، فقط رزمان به ما گیر نداده بود. من الشخص الذي كان يعطي للأطفال الهدايا؟ أنا. برنامه محفل. صحيح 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 صحيح. طيب أريد أن أسأل أيضا يعني من الشخص الذي كان يعطي بهجة أثناء السؤال ويعطينا شعرا جميلا في نهاية الحفل؟ أخذش من فرصة.
أستاذ أبو القاسمي. لا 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 لا. الأستاذ رسالة. صفق الأستاذ رسالة. حقاً وحتماً أنت. شكراً. بافتخار أستاذ رزوان. خب. سن سن. اما یه نکته ایرم بگم، زینب خانم روز اولیه، مثل بچه هایی که الان تو جمع ما هستن، به افتخار همه روز اولی ها یه کف خوشگل بزنیم. به افتخار زینب یه کف خوشگل بزنیم. ببینم الان همه چی خوبه؟ بله. الصوم هو الركن الرابع كم فيه فوائد ومنافع الصوم هو الركن الرابع كم فيه فوائد ومنافع صوموا فتصحوا يا قومي صوموا فتصحوا يا قومي هذا قول الهادي شافع. طيب طيب طيب. خب ممنونم از آلا خانوم، ممنونم از زینب خانوم، تشویقشون بکنید. متشکرم. بفرمایید بفرمایید. خداییش انرژی درجه یک شماست که این صحنه رو اینقدر پرشور کرده. به افتخار خودتون و استاد سبزعلی. نسألك یا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحبيب المحصي المبدئ المعين المحيي المميت الحي القيوم الواحد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع السميع البصير اللهم صل أفضل صلاه